Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon. Turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم قوم امید من جور صحتمند و سلامت باشین در هر جایی که هستین بله لبایشون خنده باشه خوش آمدین در برنامه بزم سخن و امروز قد از مو مهمانی که موجود است بسیار یک بهترین آدم است که در مابین معاشره از ما و شما بهترین خدمات را انجام داده از گذشته چندین سال اینا ارگانیزیشن رن میکرد و در گذشته دو سه سال که است بسیار خدمات کلان و بهترتر که است مابین معاشره از ما آده که در است و زیاد وقت چون نمیگیرم مورم سون طرف سر علامه آصف حسینی سر سر بسیار خوش آمدید صفا و سلامت باشید. دوستان گفتم سر آقای آصف حسینی صاحب کسی یک بهترین عالمی از معاشره از ما و شماست که در مختلف جای برای اولادها و خصوصا نسل نو کسته مختلف سیمینارهای تربیتی هم اینا گرفته و اینا یک بهترین لایبرری هم داره و در دفترش کسته بهترین لایبرری سیستم است که از او کسته بچه قوم از ما و شما استعمال کرده است و استفاده بهتر کنه. سر کم مگر درباره خودگون خود زیادتر معلومات بدین مورا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. از این که شما دعوت دادین ما شکر شما دارم. تعریفی خاصی نداریم و یک ریزه خدمتگاری امزی جامعه است. ما یک بنیاد یک کمیونیتی سیستم رایشته که الحمدلله این کمیونیتی سیستم میتر اسکول داره در رقم میتر لایبرری داره و میتر برای جوانه ریزه پیزه بیزنس و پروگرامز داره که دوستان اقتصادی طور پر سپورت داره. فعلا تلاش جاری است برای بهترین معاشره. بسیار خوب. خب دوستان امروز موضوعی که ما میخوایم دربارش دیسکس کنیم یا گپ بگیم مسائل عید است و مسائل فطرانه روزه است و قد از قاطی فاتحه‌ای که در روز عید گرفته میشه درباره از چیزا که موقعی علامه صاحب که گپ میزنیم و ان شاء الله برنامه تاخیری تو خنیم. سر اول درباره فطرانه روزه اگر کم معلومات بدین مورا که فطرانه روزه مردم اگر بیده در کدام لحاظ دیده میشه آیا فطرانه روزه بله تمام روزدارا فرض است که غریب است پیسه دار است یا نه صرف برای از او آدم فرض است که اونا یکم وضعیت زندگیش بهتر است. فطره بله از اونا است که سالانه خرج پورا بیتنه اونایی که سالانه خرج پورا نمیتنه بله از اونا فطره واجب نیست و فطره 3 کیلو گندم قیمت چی 3 کیلو برنج چاول قیمت چی 3 کیلو کشمش یعنی قیمت هم زینا است 3 کیلو جو است قیمت چه باید داده شونه عالی اختلافی اماونت هم عده که 420 روپیه هم گفته شده 435 هم گفته شده یا 400 هم گفته شده و این اگو کلان اختلاف نیست اگو خیال کنه که اگو کلان اختلاف است بلکه قیمت گندم تو اگر از هولسیل میگیری قیمت گندم چند تو جا میگیری گندم را و 3 کیلو گندم قیمت چرا تو باید پرداخت کنی تو باید بید یا بدهیم است اگر فیلمی منیز موسته که تمام بس تلاش منه که صرف 3 کیلو گندم را قیمت چی بیده نه اونایی که صاحب استطاعه پیسه دار حاجی است خداش را کلو داده صاحب چنولی است و نباید اونا پیسه 3 کیلو گندم را بیده اونا میتونه پیسه 3 کیلو چاول بیده و منی چاول مختلف کوالیتیه معمولی کل است که قیمتش کم است او از کدام میتونه خوبترش را بیده کارش گرانتر باشه 3 کیلو پیسه زور بیده 3 کیلو میتونه که پیسه کشمش را بیده. خب سر قضیه قاطی یک سوال دیگه پیدا میشه که فطری روزه را مستحقین را دیده میشه یا نه کسته سید فامیلیز را دیده میشه؟ نه اون فقیر را دیده میشه و هر کس فقیر بود از او میرسه و خوبتر می است که بهتر می است باید که فطره را من خاندان باید بیده فامیل جمله فامیل شبو غریب است خوارش اگر غریبه و بچای خوارش اگر غریب است من خاندان چه من فامیل شبو غریب است و بهتر می است که فطره را اگو کس دیگر نه بالکه از دیست از خود خو غریب رو پیدا کنه هیچ چیزی نه آدم را نیله
خود گوره گو غریب را پیدا کنه و غریب را بیده گفتم بهتری است که از من فامیلش باشه نگی دور بوره من فامیلش باشه بوره کامپیوتر را بیده. خب سر دی سر روز کستا دوستایی که ارگانایزیشن رنمونه اونم کستا بعضی تر پوسترها جرمونه که مفیدری روزه کستا دی اداره از ما جمع کنیم تا که ما برای کارهای خیر از اون استفاده کنیم. هیچ طور است سر. خب برای حال گفتم اول ترین ترجیح باید داشتن خود آدم از دست بیده بوره غریب را پیدا کنه. اگر بالفرض نتونست که به این غریب را نمیشناسه و شناختی نداره اگه فقیر را باز میتونه اگه کسی دیگر وکیل قرار بده که او بوره هم پیسه شده نزدیک غریب برسنده. اما در اونایی که مثلا در یورپ هسته ها اونجا بیشتر فقیر میره اونا مش نشیره باز اونا میتونه که چیکار کنه فیتره خورا دگو شهر دیگه یا دگو ملک دیگه رایی کنه که اونجا فقیر هست. باز از جانب از اونا میتونه گو کس دیگر در ملک وکیل بی قرار داده شونه این اور پیسه رایی کنه ولیشی او باید پیسه را چیکار کنه غریب را فقیر را یا مستحق را دیده. خب بسیار خوب سر. دیومنه سوال سر که ذهن از مو خلق شده و مابین معاشره از ما و شما بسیار رسم و رواج انداز شده در چند سال وی است که سر دوستا که سر خواهان مورا برای فاتحه خواندن چاहे वो मादराय मुस्ता खाहराय मुस्ता पदराय में अतराय मुस्ता उना कसा खत खो गुल मुबरा शाम मुबरा बगैर जना कसा अगरबत्ती वगैरह मुबरा दबारे जी सरगो इतर شما چیز گفتنی دارین یا آیا این چیزا فرض است که باید کنه یا نه یک چیزی اضافه است؟ تو اولی که قبرستان رفتن بسیار خوب است انسان باید مرحومین رو یاد کنه و عرفا بزرگا قبرستان زیقات رفته برای اینکه خود سازی کنه که یک نیروز مومن جمادنی هست و یاد مرحومین مستحب است انسان باید که مرحومین رو یاد کنه ولی مغفرت چه دعا کنه یا برایشی ابو کاری صدقه جاریه انجام بده نظر نیازی کنه دست ابو غریب رو بگیره خب دیگه محدود کده ما میگیم یار او ثواب حاصل در مرحومین مرسا که منش خوردو باشه نظر باشه بریانی باشه وگرنه تو میتونی دست ابو غریب رو مثلا یک سال خرچی تعلیم یا گو کسر بیدی و نیت کو که می ثواب مزی در مرحومین بوره ای بالکل ثواب مزی در مرحومین مرسا و تو میتونی اگو غریب را دیش را بگیری اگو بیکس را دیش را بگیری اگو یتیم را دیش را بگیری خرج اسکول اگو کس را بدی خرج سنتر اگو کس را بدی خرج تعلیم شرط تو بالگنو این ثواب هم تو نیت میتونی که در مرحومین مرسا ثواب مزی در مرحومین تو مرسا ما به مشاهدی ثواب زیادتر باشه و این صدقه جاریه مشنکی اگو بچه علم یاد میگیره از کومک استو با او تا همیشه علم که ورا د فاید کار زوبایه هم د سو ثواب میلا مشنا و یک صاحب علم خام خا فایدهش د معاشره مرسه جامعه مرسه بس فایده زو ثواب زو هم دستو مرسه لیکن به هر حال یک چیزی که واقعا خرافات است و یک چیزی بسیار ناپسندیده است که مادر خواهرا صبح قبرستان مورا مننه مونه اسلام مننه مونه لیکن این که شم داغمونه و تو خشم همی فلسفه وجودی شم برای چی است؟ در تاریکی داغمونه تا که از روشنی جو فایده حاصل کنه یعنی تو موری صبح گاه اونجا برای قبر شم داغمونی و ایشم ماحول را هوا را مالو دمونه و اسراف هم است ای پیسه در روزای نموشنه امو در اگربتی اینا گو چیزی اسلامی نقطه نظر نداره بلکه بیشتر از ناز هندوها دزمور است رسول رواج هندو است که مو در ولی شمال مونی غافل از اینکه نداره و اسراف است و اسلام بالکل اینا را اجازت نمیده که پیسه زیادی بر شمی بخری در روشنی تو شم داخلی و یه نمونه پس پشت دو ریزنی فایده من نیست. خب سر بسیار تشکر. آخری سوال سر بله آخری سوال مرسیم از گذشته چندین سال یا گفته میدونیم که از گذشته صدها سال یا مابین قوم از ما و شما که یک رواج است که بعضی دوستا که از رشته دارایش از نزدیکاش که فوت مونه باز اونا در روز عید که فاتحه میگیره سر درباره از این اگر کم معلومات بدیم قوما را که آیا در اسلامی چیز جایز است نیه که روز عید مینا فاتحه بگیره یا نه؟ تو کن تازی جایی که انسان هم در خوشی هم در غم خو باید مرحومین خود یاد خو بیله منی زیج اشکال نیست لیکن ها اگر واقعا غم یگو کسر تازه مونه او منی اسلام است که سوگی اگو انسان دنیا ور سوگ شاسی روز باید باشه و ازو بعد نباید غم زور کس تازه کنه و من ادو تر جملات ذکرش کنه که غمی مثلا اگو پدرش ناجورش رفته و اگو کس باید
یک ما بعدم پیش از او بگر او پدر تو اینتر ناجور بود یا اول اینتر هم غمشره تازه کنه نباید غمشره تازه کنه و روزی روزی خوشی است به این حال میتونه که هم خوشی منو کنه و غم یک کس را نباید تازه کنه در روزی بسیار خوب. سر برنامه خود همینجی ختم مونیم. دوستان شما میتونین که وایس آف هزاره نیوز را بله یوتیوب سابسکرایب کنین و همچنان شما میتونین وایس آف هزاره نیوز را بله فیسبوک شما فالو کنین تا برنامه از ما را شما بیننده باشین. قد آخری گپای علامه آصف حسینی برنامه خود را اختتام برسونیم. سر یک بهترین پیغام اگر ما بخواهیم معاشره خود سون طرف بهبودی ببریم برای قوم اگر پیغام داریم میتونیم تو خو کلانترین مسائلی که ما قوم دوچار استه و 150 سال زاید عرصه مشنا که ما زیر ظلم است زیر بار ظلم است و بلیزی لازم است که ما باید که غور و فکر کنی که چرا دوچار نموشنه چرا روز ما بهتر نموشنه زندگی ما خوبتر نموشنه باید ما در فکر ازی باشی تلاش کنی ما باید یک بلوک تغییرات که من جامعه مایا اونا باید قبول کنی یک بلوک چینجینگ که مایا ما مقابله بجای اینکه مقابله کنی ما باید یک بلوک را قبول کنی و کوشش کنی اونا را تغییرات را چینجینگ را در فایده معاشره خو در فایده قوم خو تمام کنی دمزی که از خداوند عالم دعا منی پروردگار عالم تمام رو توفیق بده که دمزی مظلوم قوم باید که ما مخلص باشی و برای جدوجهد کنی تا که قوم هم دیگه اقوام وری سربلند از دنیا زندگی کنه. بسیار تشکر سر از قیمتی وقت خوب وقت برکردین آمدین. دوستان انشالله که شما انشالله از برنامه بهترین فایده را حاصل کنیم و انشالله بلشی حتما عمل کنیم تا که ما بتونیم که سن طرف بهبودی و بهتری پیش بریم. و سلام، خدا حافظ تا دیگه برنامه.